بنده صمد حبیبی هستم، از شهرستان رضوانشهر، متولد 1323 در روستای سیابیل میانده متولد شدم. آمان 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 لیل دم بیار نازنی دوران چمایه برن دریا بکه است ببینم آمان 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 دوران چمایه. اینجا روستای سیابیل، زادگاه هم اینجاست. همون سالی که متولد شدم، همون سال پدر رفت. بعد از 2 سال مادر فانی رو ودا گفتن. دست یه خواهر و یه برادری، اونم 8 سال، یکی 12 سال پیش اونها من زندگی کردم. تا 6 سال رسیدم رفتم برای مدرسه. مدرسه در نزدیکا نبود، از اینجا میرفتیم رضوانشهر. اون موقع رضوانده بوده، الان شده شهر. من که پدر ندیده بودم، برادرم کوچک بود به سن 12 ساله، خواهر 7 ساله، که خدای محل برای ما قیوم اون بوده. سربازی رفتیم تهران، از اونجا بعد از 2 سال آمدم بازم اینجا، رفتم استخدام شدم آموزش پرورش. از اینجا به رضوانشهر به شاندرمن ماسال 6 سال اونجا رفتم. بعدم 24 سالم از اینجا به رضوانشهر توی اداره آموزش پرورش خدمت کردم. در سال 1351 یا 52 مرا آوردن به عنوان معلم در این روستا. بانی پدر این آقای حبیب پوررحمتی بود. پدرش به نام خانوردی پوررحمتی که مشهور به اسم محلی اوله. شناسنامه رو آورد، 25 نفر دانش آموز ثبت نام کردم. مغازه‌اش هم کنار رودخانه بود اونور مدرسه. یه دونه اتاق به من داد که دانش آموزا، چون کوچیک بود، دانش آموزای 25 نفر سال اول را من اونجا جا دادم. اینجا دیگه مدرسه‌ای نداشت. دانش آموزا هم اصلا سن سالشون هم 8 سال، 9 سال، 6 سال نمیتونستن. راه هم خیلی طولانی بود، نمیتونستن برن مدرسه. من اومدم اینجا، مرا فرستادم مدرسه چوبی درست کردم. توسط دورا که اینا به همه اینا کارنامه قبولی دادم. الان یکی مهندسه، یکی نمیدونم دبیرستانه. از این مدرسه، بله این بود آقا. مدرسه چوبی فکر میکنم همین بوده. من اینجا همینه فکر میکنم همینا باشه. سال 1351 من آمدم اینجا. دخترها بچه‌ها خداحافظ. منم از بعد دانش آموزی که میرفتیم تا خودم را شناختم. اول دوم ابتدایی، سوم ابتدایی کتابا را یه قدری مرور میکردم، بعدن دست میزدم بیخ و گوش. همین آواز محلی و تا 2 بیتی‌های تالشی و من صغیر به بار آمدم. ولی چون پدرم میخوند، همون خواهرم میخونه، برادرم میخوند، من این خوندن رو از کسی یاد نگرفتم. ارثی برای من. مدرسه هم میرفتم بین را میخوندم.
استخدام هم شدم در آموزش و پرورش. تا ساعت 12 یک کار میکردم، بعد از اون در رو میبستم، داخل میخوندم. رئیس آموزش و پرورش میگه آقا چیکار میکنی؟ گفتم حالا اون دیگه وایسی بخونه. 10 سال مونده بود که بازنشست بشم. این صدای من بیرون رفت، من را دعوت کردم به شهرستانه‌های مشهد و تهران و لرستان و خرم‌آباد و یا محمد نامیر غیب بشیر اهدی من بایا هر موقع دلم میگرفت برای خودم کنار درختی، کنار پنجره‌ای ما میستدم میخوندم. آخه دل منی تنگم خیالم ماتمیه پوچه دنیا بپایا داییم همینه هزاران آرزوی و دوستن ملاحظ باید دلی کویا اخذ نسمه یا عجل ام در کمینه چه بدبختی کشیدیم. نامید مشو بنده از رحمت ما هرگز، زیرا که بغیر از من کس نیست تو را هرگز. ولی خب راضیم، شکر. تالار وحدت به من دعوت کرده بودن، میلاد با سعادت حضرت رسول صلوات الله بود. در شأن حضرت رسول خوندم. یه بلند شدم گفته برای علی نخوندی؟ گفتم نه. گفت چرا برای علی نخوندی؟ گفتم من نمیخونم. تو سنی هستی؟ گفتم من با سنی شیعه کاری ندارم، ولی من برای علی نمیخونم. تو چرا برای علی نمیخونی؟ گفتم بابا علی پدر مرا در آورده است. حقیقت من 2 ساله با علی دعوا دارم، دادگاه پاسگاه میریم، نذاشت من مزرعه مرا بخرم، همونجا اونجا بایر گذاشته. گفت آقا اون علی نه. گفتم کدام علی؟ گفت مولا علی. گفتم بله حضرت علی. تو این تماشاچی‌های تالار وحدت چند اینجا جمعیت میگیره، شما میگید علی، چند تا علی اینجاست، همه کس علی نیست، علی اسم خاص است. بلند شدم همینطوری دست زدم بیخ و گوش، دیدم تالار از سوت و از دست و از غوغا شده این تالار. همینو خوندم. به لیلایی رسیدم یا علی، به لیلایی رسیدم یا علی گفت ز مجنونی شنیدم یا علی گفت مگر این وادیه داره که هر دیوان ندیدم یا علی بلا شک ضربه کاری نمیویه شد
گمانم ابن مرجم یا علی گوی خواهر مرا نگه می داشت، در گهواره می بست. خواهر من خوشرو، خیلی زیبا بوده. بعدن این یهو از پله افتاد. همون پله الان نزدیک 50 سال یا 40 سال خواهرم قادر به حرکت نیست. 40 سال فلجه، هم خواهر منه هم مادر. برای خواهرم دیگه دارنده نبود، نه پسر داره نه دختر، هیچ کس نداره دیگه خلاص منم. الان خانمم داره میره مکه، منم دلم خواست که به اون برم. گفتم خدایا من برم اون برم، خواهر رو به کی بسپاریم؟ الان خانم تنها میره، من نگه دارنده اون. ولی من تا بال ما این نشد، نصیب من نشده. توانیا فکر برا ببین، بهشتی از صفا ببین، ز آب زمزمش بنوش، جرعه شفا ببین. انشاءالله نصیب همه باشه. زیارت مدینه، قسمت تالشی میگن زیارت مدینه، قسمت بو همه را. خراسان جای بزرگان است، جای خوبانه. قربان امام رضا. هرچی بخونم کم خوندم. سلام ما به تو ای ماه تابان. ما همینطوری میگیم تابان. مقامش خیلی بالاست، خیلی بالاست. میخوام جای من همیشه اونجا باشه. هرچی بگم دلم خونه رضا جان، بهشت نومی قربون رضا جان. یا امام رضا گریبان شما شدی، مریض مرم شفا بده. سلام حق به سلطان به نور حق رضا جان خراسان به جان پاک مبارک دم مانه خراسان نور دیدگویا نه آیال تایا بدن خورشید تویا بانه خراسان